اخلاق زیست محیطی چگونه اخلاقی است؟ چه پرسش‌های فلسفی در پی دارد و چه تغییراتی در نحوه زندگی ایجاد می‌کند؟ سلام. در سال 1972 میلادی یک گروه زیست محیطی به نام سیرا کلاب شرکت غول‌پیکر والدیسنی را به دادگاه کشاند. شکایت آنان بر این اساس بود که منطقه‌ای که والدیسنی می‌خواست به پیست اسکی تبدیل کند فارغ از انسان و نیازهایش یک ارزش ذاتی داشت و باید حفاظت می‌شد. در اون زمان دادگاه این شکایت را رد کرد، ولی نیم صده‌ای که از اون شکایت گذشته دوران آگاهی بیشتر بشر بر خطرهای زیست محیطی بوده است. بعید نیست شکایت مشابهی در زمان حاضر به نتیجه متفاوت بیانجامد. افزون بر سوال‌های نظری در مورد ارزش محیط زیست و ربط اون به جایگاه انسان در طبیعت، در این نیم صده شاهد رشد انفجاری اخلاق عملی زیست محیطی هم بوده‌ایم. عملی به این معنا که شمار بیشتری از مردم اون پرسش‌های نظری را به الزاماتی ترجمه کردند که سبک زندگی خود و اطرافیانشان را به کلی دگرگون کرده. در برنامه این هفته می‌پرسیم این الزامات عملی چیست و پرسش‌های نظری مربوط به محیط زیست چه پیامدهایی در حوزه سیاست‌گذاری اقتصادی و اجتماعی دارد. سودیر راد فعال و پژوهشگر هم در حوزه برابری جنسیتی و هم در حوزه محیط زیست میگوید اخلاق زیست محیطی زندگیش را به کلی دگرگون کرده. حسن منصور اقتصاددانی که مبحث اقتصاد و محیط زیست را هم تدریس کرده میگوید رشد جوامع بشری باید با نیازهای زیست محیطی و الزامات آن جمع شود، ولی نباید قربانی آن شود. و دانش مرادی، استاد زیستشناسی تکاملی در دانشگاه برمنگام، میگوید فعالان زیست محیطی ابتدا باید مشخص کنند که نوع بشر را در کجای صحنه وسیع زیست محیطی و طبیعی قرار میدهند. خیلی خوش آمدید. سودیر، چه تغییری آگاهی زیست محیطی در زندگی ایجاد کرده؟ من فکر کنم به شخصه تجربه مشترکی با بسیاری از افرادی دارم که با اون لحظه آگاهی و افتادن پرده ها از جلو چشمشون در واقع میرسن، تجربه مشترک اینه که یگانگی با طبیعت و خارج شدن از اون تقابل انسان و طبیعت بوده یکی از مهمترین تأثیرات که هر لحظه از زندگی رو در بر میگیره و یک جور احساس رهاییه که من اینجا نیستم و طبیعت مقابل منه. و تأثیر دیگرش خروج از اون سلسله مراتب ارزشی که انسان برتر است از حیوان، برتر است از موجودات دیگر و برتر است از محیط زیستش، و اون احساس برابری که طبیعتاً در برابری جنسیتی ما هم دنبالش هستیم، اون منطبق شده بر این برابری محیط زیستی. و همونطور که شما میدونید برابری محیط زیست با انسان، بله کاملاً، در واقع برابری موجودات و اینکه هیچ موجودی برتری ذاتی بر موجود دیگری نداره. اون چیزی که ما توی برابری جنسیتی دائما داریم یادآوری میکنیم اینه که مرد دگر جنسگرا لزوماً به خاطر اینکه مرد دگر جنسگرا به دنیا اومده ذاتاً برتری بر سایر انسان‌ها نداره. در محیط زیست هم همینو میگیم، در اکوفمینیسم هم همینو میگیم که همون ساختار تسلط مردانه ای که در فمینیسم ما باش مبارزه میکنیم و میخوایم تغییرش بدیم، همون ساختار دوباره داره در محیط زیست در واقع در گرفتن منابع از محیط زیست تکرار میشه و باز دوباره همون ساختار تسلط انسان بر منابع محیط زیستیه که اون رو برتر میدونه. خب این بحث برابری محیط زیست با انسان یا نبود سلسله مراتب در موجودات، معنیش این است که شما طبیعت رو، اکولوژی رو فارغ از انسان واجد ارزش میدونی. همکاران من تصاویر رو پخش میکنن که طی ثانیه‌های دیگه روی پرده پشت سر من میبینید و بر اساس این تصاویر ما ابتدا اکولوژی یا طبیعت رو در میشه گفت پا
پاکیزگی کامل میبینیم؟ و بعد اونجا سوال رو من مطرح میکنم. ابتدا باید بگم که اینها تصاویریه که حاصل کار فیلمبردارهای بی بی سیه وقتی که روی برنامه‌های زیست محیطی کار کردن. ما مخصوصا صدای طبیعی رو روی اون تصاویر گذاشتیم که ببینیم طبیعت به اون شکلی که هست، خب به شکلی که از نظر خیلی ها زیباست، از نظر خیلی ها این زیبایی صفتی که انسان میده، طبیعت صرفا هست، ولی به اون شکلی که هست شما فکر میکنید این طبیعت واجد ارزشه؟ البته که هست، البته که هست. و من فکر میکنم که یه بار دیگه باید تاکید بکنم که اون چیزی که ما میشنویم، ما به عنوان انسان داریم میشنویم و ما از دریچه انسانی داریم نگاه میکنیم به طبیعت. ما نمیدونیم که حیوانات چطور دارن به طبیعت نگاه میکنن. اون کسی که مرز گذاشته بین من انسان و طبیعت، من انسان هستم و طبیعتاً همونقدر که من برای انسان بودنم ارزش قائلم، طبیعت هم به ذات خودش ارزش داره و این فاصله رو من دارم تاکید میکنم که فاصله ای وجود نداره. من هم جزو اون طبیعت هستم. اینطور نیستش که بگم من میخوام برم طبیعت گردی. ما جزوی از طبیعت هستیم. شهرسازی جزوی از طبیعته که در واقع شهرسازی مداخله عظیمی میکنه در زیست طبیعی طبیعت. بله. آقای منصور، شما در این مورد نظر دارید؟ طبیعت جدای از انسان ارزش داره؟ صاحب ارزش و داور ارزش تنها انسانه. جدا از انسان ارزش وجود نداره. به این ترتیب انسان معیار ارزشه. این همه پلنت، میلیاردها، اینا هزار و یک پدیده طبیعی و خیلی عظیمن، ولی اینا چه ارزشی دارن برای انسان؟ برای اونا ارزش چیه؟ بدون انسان ارزش وجود نداره. در نتیجه نه، معیار ارزش انسانه. منتها مسئله این که ما این ارزش رو کدوم ارزش تعریف میکنیم و چگونه به سنجش در میاریم که به این مسئله میرسیم. آیا این نگاه شما به طبیعت ابزاری نیست؟ یعنی انسان رو در محور و در کانون این قضیه قرار میدی؟ بله و نه. ببینید، نه به این خاطر که عرض کردم انسان جزوی از این اکولوژی است، جدا از این نیست. ولی اگر بخوایم انسان خوشبخت زندگی کنه، رفاه داشته باشه، باید این شرایط زیست محیط خودش رو به صورت پایدار در بیاره. به خاطر توسعه خودش، اگر زمینه توسعه رو از میان ببره، حبیتا رو خراب بکنه، در این صورت این رفاه از بین خواهد رفت. در نتیجه اقتصاددانان در اینجا به مقوله های پایداری، یعنی سستینبلیتی، اپتیمالیتی، به اینا رسیدن و اینا رو میسنجن. آقای مرادی، در این ماجرا شما کجا قرار دارید؟ اون تصویری که داریم میگیم تصویر ساده ای نیست از رابطه انسان با طبیعت. یعنی رابطه انسان با انسان هم رابطه ساده ای نیست. همونطور که شما رابطتون رو با بقیه انسان ها بر اساس نمیتونید طبقی یه الگوی ثابت بیان بکنید که من با افراد باید اینطور برخورد بکنم، رابطه با طبیعت هم متغیر، تغییر میکنه. تغییرش در زمانه و در مکان. یعنی مثلا من دوستی دارم که پرخاشجوه ولی خیلی خوب کار میکنه. من میخوام با این فرد تنظیم میکنم رابطم رو، باش کار مشترک انجام میدم ولی در جمع نمیارمش. وقتی که داریم نگاه صحبت از رابطه انسان با طبیعت، داریم درباره رابطه صحبت میکنیم که مرتب اتفاق میفته و از جنبه های مختلف اتفاق میفته، بنابراین یه الگوی ثابت نداره. نوع برهم کنه شما با طبیعت رو ارزشی تعیین میکنه، نوع ارزشی تعیین میکنه که ما به طبیعت میدیم. اینجا صحبت از دو نوع ارزشه، یکی ارزش ذاتی، یکی ارزش ابزاری. انسان با طبیعت اونطوری که اینکه انسان با طبیعت چطور برخورد بکنه دقیقاً برمیگرده به اینکه کدوم یکی از این دو نوع ارزش رو بیشتر به طبیعت بده. انسان یه گونه ای که تاریخ طبیعی داشته و طبق این تاریخ طبیعی هر استراتژی مختلف رفتاری شکل گرفتن. بعضیش بیشتر از طبیعت استفاده کردن، بعضیش کمتر از طبیعت استفاده کردن. در نهایت گونه انسان که داریم صحبت می‌کنیم
محصول یک تاریخ تکاملی هست که موضعش نسبت به طبیعت مشخص کرده. حالا این مقدمه رو که بگم، از این جهت انسان تا سمت بسیار بالایی دیدگاهش نسبت به طبیعت اطرافش مصرفگراست، یعنی ارزش ابزاری میده به طبیعت. ارزش ذاتی انسان، آیا ارزش ذاتی انسان به طبیعت اطرافش نمیده؟ نمیده. این ارزش ذاتی ارزش زیبایی شناختی هست، ارزشی هست که ما به ذات شاید حس بکنیم، همون چیزی که شما بهش اشاره کردید. اصلا کل این بحث اخلاق محیط زیست از کجا شروع میشه؟ از یه آزمایش فکری شروع میشه که بهش میگن انسان تنها. فرض کنیم که تمام انسان ها از بین میرن و فقط یک انسان باقی میمونه در دنیا، آیا ما این انسان مجاز هست با هر سطحی و با هر کیفیتی از طبیعت اطرافش استفاده بکنه؟ جواب این سوال خیر هست، یعنی ما انسان رو محدود میدونیم. حتی اگر هیچ انسان دیگری که تعریف ارزش رو تعریف میکنه، ارزش قراردادی رو تعریف میکنه نباشه، همچنان ما این رو، این عمل مداخله بی حد و حساب به صورت به اشکالی در طبیعت رو غیر اخلاقی میدونیم. خیلی کوتاه میخوام ببینم درک شما از اخلاق زیست محیطی چیه؟ اخلاق زیست محیطی مجموعه ای از نظریه‌هایی هستند که از دهه 1970 شروع شدن. اینها در جهت در حقیقت بست اخلاق هستند به غیر انسان. اینها در یک داریم صحبت از قرن 20 داریم صحبت از یک سری یک مجموعه از جنبش‌های فکری می‌کنیم. بعضش فمینیزم هست که بست هست. بله، ولی درک شما از اخلاق زیست محیطی اخلاق چیه؟ زیست محیطی تصور اخلاق زیست محیطی رو نمیخوام، میخوام ببینم درک شما از اخلاق زیست محیطی چیه. اون چیزی که من بخوام خلاصه بگم، از نظر من اخلاق زیست محیطی انسان محور هست و طبیعت محور یا اکوسنتریک یا بایوسنتریک نیست. انسان در نهایت ارزش رو تعریف میکنه و تعریف این ارزش هم تا حد خیلی زیادی برمیگرده به اینکه آیا منافع انسان از طبیعت تامین بشه یا نه، ولی این به صورت مطلق نیست، یعنی انسان ارزش ذاتی هم به طبیعت میده. اگر انسان محور هست اخلاق زیست محیطی شما، چه نوع ارزش ذاتی به طبیعت دیگه میدید؟ ارزش زیبا هم تو که شکم ارزش زیبایی شناسانه هست. من دوست ندارم یک توسعه تر و توسعه‌ای در یه طبیعت بکری صورت بگیره. ممکنه طبیعتی باشه که من توش وقت فراغتم رو میگذرونم. من خوشم به نظر من زیبا نیست دستکاری انسان در اون طبیعت. مشخصه زیستی است. بله خانم راد، شما نگفتی که اون تغییرات عملی که اخلاق زیست محیطی در زندگیت ایجاد کرده چی هست؟ یعنی چه در حوزه مصرف، در حوزه نمیدونم نه فقط مصرف مواد غذایی، سفر، اینجور چیزا چه تغییراتی ایجاد کرده؟ در حوزه مصرف که میتونم بگم خیلی تغییرات ایجاد کرده. یکی از مهمترین تغییراتش تغییر رژیم غذایی من و خانواده من بوده. ما الان همه وگان هستیم، در واقع ویجیتریان یا گیاهخوارانی که گاهی اوقات مصنوعات لبنیاتی استفاده میکنن، ما اونها رو هم استفاده نمیکنیم و انسانهای سالم و شادتری هستیم. وقتی که نوبت به سفر میرسه، حتما مهمه برای من که ببینم چه میزان گازهای گلخانه‌ای در طول این سفر من قراره که مسئولیتش با من باشه. به همین دلیل وقتی که امکان دارم بین قطار و ماشین و هواپیما انتخاب کنم، معمولا قطارهای برقی رو انتخاب میکنم. در تمام لحظه های زندگی من میتونم بگم این آگاهی دیگه به صورت خودآگاهانه به من در زندگی من حضور داره، که وقتی قهوه میخورم باید بدونم که این قهوه از کجا اومده، چطور بسته بندی شده، وقتی که من دیگه قهوه رو استفاده نمی کنم به کجا خواهد رفت. در واقع یک جور آگاهی مستمر و حاضر در همه لحظه های زندگیه. اینکه شما بدونید شما یک حلقه ای از یک چرخه هستید و اینکه محصولی که شما دارید استفاده می کنید، مصرفی که دارید می کنید از کجا اومده، دست شما چی میشه و بعد از اینکه شما استفاده کردید کجا میره. مثال قطار برقی به جای اتومبیل یا هواپیما یا نوع قهوه‌ای که مصرف می‌کنید رو اگر بگیریم، کسی که بگه اخلاق زیست محیطی که شما دنبال می‌کنید و در زندگی به اجرا می‌گذارید اخلاق نخبه‌گرایانه است و فقط برای یه عده خاصی ممکنه، جواب چه است؟ ببینید، هر فردی یا هر جامعه‌ای تا جایی که می‌تونه و تا جایی که آگاهه
میتونه کمک بکنه که این حلقه هایی که به هم متصل هستن سلامت باشن، به خاطر اینکه سلامتی اون تصاویری که شما به ما نشون دادید و فکر کردیم که انسان اونجا نیست، سلامتی اون محیط به سلامتی ما کاملا مستقیما مربوطه. اینکه زنبورها چطور دارن زندگی میکنن روی کره زمین به سلامتی منی که حتی عسل هم نمیخورم بسیار مربوطه، و این خیلی مهمه که هر کسی در حدی که میتونه برای رفاه خودش تلاش بکنه. ما وقتی که به مفهوم رفاه میرسیم و به مفهوم سرمایه داری میرسیم، مصرفگرایی رو هم داریم. این که من چند دست لباس در طول زندگیم لازم دارم و این لباسهایی که میپوشم تا کی میپوشم، این لباسها از کجا اومدن، بعد از اینکه من دیگه استفادهشون نمیکنم کجا قراره برن. در واقع فقط از محیط زندگی خودم، خونه خودم خارج بشم. ما یک شعاری داشتیم، شهر ما خانه ما. نه، کره زمین خانه ماست و حتی فراتر از اون جایی که داریم زندگی میکنیم خانه ماست. آقای منصور، شما در توصیف اخلاق زیست محیطی روزهای قبل از برنامه یه توصیف دیگه، یه صفت دیگه به کار بردید، گفتید که اخلاق زیست محیطی یوتوپیاییه. منظورتون چیه؟ ببینید، اتفاقا به این بحثی که میکنیم کاملا مربوطه. در این بیانات مثلا وقتی صحبت ارزش و ارزش ذاتی مطرح شد، بعد از اون به ارزش زیبایی شناختی رسیدیم از همون ارزش ذاتی. وقتی به زیبایی شناختی میرسیم، اینجا انسانه، بدون انسان چیزی زیبا نیست، اصلا زیبایی مفهوم انسانی. در نتیجه ارزش ذاتی بدون انسان وجود نداره. ارزش ذاتی رو عرض کنم، ببینین، چون کار ما در اقتصاد سنجش ارزشه و ما هزاران ارزش رو تبدیل میکنیم به ارزش واحد، کار دشواریه ولی این کاریست که اقتصاد انجام میده. در اقتصاد اونجا برای ارزش ذاتی این چنین تعریف میکنیم، اقلا در معیار اقتصاد اینه. شما وقتی از اسکناس استفاده میکنید، اسکناس یه تیکه کاغذ، ارزش ذاتی نداره، ارزشش به قدرت خریدشه. اما وقتی از طلا استفاده میکنید، طلا خودش ارزش ذاتی داره، چون اگر پول هم نباشه میتونید خودش رو به عنوان فلز مورد استفاده قرار بدید. خب ارزش ذاتی یعنی اون. خب این ارزش، هر دوی ارزش در ذهن انسان شکل میگیره. بدون انسان طلا هم ارزش نداره. عنایت میکنید؟ در نتیجه اخلاق زیست محیطی شیوه زندگی انسانه با رعایت شیوه زندگی تمامی موجودات این نسل و نسل‌های آینده. یه اقتصاددان باید به این مکلف باشه، رعایت کنه. در نتیجه مقوله ابزار دیدن طبیعت منتفی میشه، اینطوری نیست. اقتصاددان امروز، اقتصاددان که محیط زیست رو میشناسه، که همه این کاری نیستن، موضعش دقیقا این که ما جزوی از این عبیتای بزرگ، زیست محیط بزرگ هستیم. در اونجا باید حداکثر رفاه نوع انسان رو فراهم بیاریم، بدون آنکه، ببینید، از حقوق صحبت کردن، حقوق فونا و فلورا، حقوق تمام حیوانات و موجودات دیگر، حقوق مقوله انسانی است، ولی آیا اونا جدا از انسان حقی دارند یا ندارند بین فلاسفه و حقوقدانان مطرحه. ولی من دوباره برمیگردم میگم اصلا از حق صحبت کنیم، حق مقوله انسانی است. شما به عنوان اقتصاددان معتقد هستید رشد جامعه انسانی رو نباید قربانی حفظ محیط زیست کرد. این از اون، این بیان هم اندکی نامتعادله. ببینید، نه، در این حال طبیعت رو نباید فدای رشد کرد. یک دو تا باید گسترش بدم موضوع رو. ببینید، ما همینطور که عرض کردم در جریان تولید تخریب میکنیم، ولی اگر این تخریب متناسب باشد با قدرت جذب و تصحیح خود طبیعت، در این صورت تخریب انجام نمیگیره. ما از یه طرف درخت رو میبریم، میوه هاشو میکنیم، از طرف دیگه درخت های دیگری میروین، جاشو میگیرن. اگر اون اسیمیلیتیف کپاسیتی که وجود داره، قدرت جذبی، یعنی قدرت توان، ظرفیت جذب و ظرفیت تصحیح و ترمیم، در این صورت لطمه نزدیم. اقتصاددان در نتیجه مقید به این است که حد اکثر رفاه نوع انسان رو فراهم بکنه، ولی این رو به صورت پایدار، یعنی امروز نه، 10 سال آینده، 100 سال آینده، 10 قرن بعد هم قابل تولید باشه اینا. بله. و این رو به صورت اپتیمال در بیاره، یعنی میزان. خب ما میدونیم ما اگر CO2 تولید کنیم بفرستیم، این فضا رو آلوده میکنه، خوب نیست. ولی
یه حد اپتیمالی برام وجود داره که کمتر از اونش هم مفید نیست. اون حد اپتیمال رو کمتر از اون مفید نیست به دلیل اینکه مانع رشد جامعه میشه، برای اینکه رشد اقتصادی رو به هم میزنه. ما باید رشد اقتصاد تامین کنیم. این مستلزم ایجاد CO2 هست، SO2 هست. امروز مثلا آخرین خبری که شما در سایت BBC دارید اینه، میگه که گرین، زندگی گرین، صدمش به طبیعت 23400 برابر بیش از زندگی غیر گرینه، برای اینکه این ایجاد سولفور هکسوفلوراید میکنه که خیلی مخربتر. اینجا پدیده دیگری میرسیم در اقتصاد، میگیم uncertainty. ما این پدیده ها را هنوز نمیشناسیم. بسیار خوب. این مقوله رشد پایدار یا توسعه پایدار یا بهره برداری پایدار از منابع طبیعی، شما باش موافق هستید؟ برای اینکه تعابیر خیلی متفاوتی ازش میشه. این اگر منجر بشه به اینکه ما بخوایم دستکاری بکنیم در طبیعت به نحوی که زندگی برای نوع انسان و برای مجموعه از گونه های دیگه سخت‌تر بشه یا بدتر بشه، این قابل قبول نیست. یعنی اگر یک متریک رو به نام مثلا GDP بذاریم و بگیم که این باید به حدی برسه و اگر رسوندن دقیقا GDP به اون حد مستلزم دستکاری های غیر قابل برگشت در طبیعت بشه که در دراز مدت به گونه انسان ضربه بزنه یا به گونه های دیگر، در حقیقت اخلاق محدود به انسان هم نیست، یکم گستره تر میشه از گونه انسان، این غیر اخلاقی است و بنابراین توسعه پایدار با اون تعریف ممکنه از نظر ملک اقتصادی توسعه پایدار باشه، ولی وقتی که نگاه میکنیم به، ولی از نظر شما نخواهد بود. نخواهد. شما گفتید که اخلاق زیست محیطی یه ذره فراتر از انسان میره. وقتی میگید یه مقدار از انسان هم فراتر میره، منظورتون چیه؟ چه سنجه‌ای دارید که بگید تا اینجا میره، از این به بعد نمیره؟ یه ذره سنجه میتونیم درمش فکر بکنیم که چرا ما باید اخلاق رو از انسان فراتر بدیم. یکی از سنجه ها مثلا در حقیقت حسدار بودن هست، یا داشتن این، یا داشتن من درک از حق هست. آیا این رو گونه های دیگر ندارن؟ یک سری از گونه ها نسبت به این مسئله در حقیقت حساس هستن و بنابراین حق داره. مثلا حق درد نکشیدن، حق گونه‌هایی که نزدیک به انسان هستن، گونه‌های طبیعی، خب یه مجموعه از اونها توانایی حس درد رو دارن، بنابراین این حق رو دارند که ما در حقیقت بی دلیل مورد، یعنی در حوزه اخلاق زیست محیطی میگنجن در اون صورت. بله، در حوزه اخلاق زیست محیطی میگنجن، هرچند این تعریف کاملا فراگیر نیست. ما مثلا به صخره‌های مرجانی هم ارزش ذاتی میدیم علارغم اینکه خب حس درد ندارن. این که از کجا میاد؟ خب یه بخشی ارزش ذاتی که ما به طبیعت میدیم، یعنی ارزش عینی است و این شاید اختلافی که من با دکتر داشته باشم این باشه، یعنی ارزش درست انسان تعریف میکنه ولی یه امر عینیه، مثلا حقایق ریاضی اینها رو انسان تعریف میکنه ولی عینی هستن، یعنی بدون انسان هم وجود دارن. زیبایی یا ارزش زیبایی شناسانه به طبیعت که میدیم، یا ارزش حق، ارزش دقیقاً حق حیات که میدیم به حیوانات دیگه، این ارزش ذاتیه، یعنی حتی اگه انسان هم نباشه این حیوانات این حق رو دارن. این حق رو دارن. وقتی شما داشتن حس و درد کشیدن رو و حقی که ناشی از اون میشه رو مهم میدونید، آیا یک معنیش میتونه این باشه که اون موجوداتی که از این دایره بیرونن دیگه در حوزه اخلاق زیست محیطی نمی گنجن، مثلا سنگ ها، کوه ها، اونها که نه حسی دارن هیچی، یعنی در واقع موجود زنده نیستند، به این ترتیب اونها چرا باید در حوزه اخلاق زیست محیطی بگنجن؟ اونها گفتم ارزشی که به طبیعت غیر در حقیقت زنده ما میدیم ارزش زیادی نیست. ما تا حد زیاد استفاده ابزاری میکنیم، این طبیعت رو مصرف میکنیم. اگر هم قرار بشه استفاده مصرف گرایانه نداشته باشیم به این طبیعت، اونجایی متوقف میشیم که بدونیم که گونه انسان در دراز مدت حیاتش با خطر مواجه میشه. که این همون نگاه انسان محوریه که ایشون در ابتدا گفتن، یعنی اگر از موجوداتی که درد میکشن فراتر بریم، در واقع انسان محورانه با اون موجودات برخورد میکنیم. با این نگاه چه ایرادی ایجاد میشه در ارتباط با محیط زیست؟ یعنی انسان در مرکز باشه ولی جوری رفتار کنه که کمترین آسیب ممکن رو به طبیعت
غیر جاندار بزنه مثلا، یا طبیعتی که درد نمیکشه، این مشکلش چیه؟ طبیعت غیر جاندار یا طبیعتی که درد نمیکشه، طبیعتی که احساس نداره، من میخوام احساس نداشتن و حس داشتن رو از هم جدا بکنم. احساس نداره، خودآگاهی نداره، انتخابی نمیکنه، که معمولا مثلا ما میگیم گیاهان درد نمیکشن اما حس دارن، یعنی اعصاب حسی دارن اما درد رو احساس نمیکنن. اونها باز دوباره جزو همین زنجیره محیط زیست ما هستند. یعنی ما فکر میکنیم که اگر این سنگ ها رو از اینجا برداریم ببریم یک جای دیگه، تداخلی و مداخله ای در طبیعت ایجاد نکردیم، اما کرده ایم، به خاطر اینکه محیط زیست سنجاقک هایی رو داریم تغییر میدیم که آخر سر تاثیر مستقیم حتی روی زندگی خود ما دارن، که میتونیم مرکز این محیط زیست باشیم، که خیلی وقتا اشتباه میشه با رأس هرم محیط زیست قرار گرفتن، چون خود مرکز بینی خیلی تاثیر میذاره روی اینکه چطور داریم با طبیعت تعادل میکنیم، چطور داریم معامله میکنیم با طبیعت. شما با این خود مرکز بینی مشکل دارم. کاملا مشکل دارم، به این دلیل که ما وقتی که میگیم که ما به عنوان انسان ها وظیفه داریم، به عنوان اقتصاددان، به عنوان سابقه خودم ریاضیدان، به عنوان مدیریت تغییر وظیفه داریم که انسانها رو به حد اکثر رفاه برسونیم. رفاه یعنی چه؟ ما الان توی ایران داریم میشنویم که فقر به اونجا رسیده که یک خانواده چهار نفره در ماه یک بار میتونه گوشت بخوره. خوردن گوشت به عنوان یکی از آسیبزاترین منابع غذایی برای محیط زیست ما، برای جایی که داریم در زندگی میکنیم، تبدیل شده به یک ارزش برای سنجیدن، یک متریک شده برای سنجیدن میزان فقر، که همه اینها در حوزه اقتصاد معنی داره، در حوزه زندگی عینی ما هم معنی داره. اینکه ما چطور داریم اینو معرفی میکنیم، چطور داریم انسان رو مرکز معرفی میکنیم و محیط زیست رو به عنوان منابع، و گاهی میزان دسترسی به این منابع رو به عنوان متریک رفاه خودمون داریم تعریف میکنیم، اینجاست که مشکل زا میشه. آقای منصور، کلی مسئله دارم به این بیانات خانم سوده عزیز. ببینید، انسان 7.5 میلیارد انسان وجود داره، حدود 2.5 میلیاردشون در فقر زندگی میکنند. طی 30 سال گذشته حدود 10 تا 15 میلیون از این انسان از زیر خط فقر اومده بیرون. ما اگر به تولید دست نزنیم، اگر گوشت رو بهشون نرسونیم، رشد این انسان مخدوش خواهد شد، حتی رشد مغزیش. یعنی چیزی جایگزین این گوشت نمیتونه بشه؟ منظورتون اینه؟ نه، گوشت یکی از ضرورت‌های زندگی انسانه. در نتیجه من با نظر ویژتریانا آگاهی دارم، ولی گوشت براش ما جانشین نداریم. در نتیجه این آرمان اخلاقی اگر بیاد پروسه توسعه و رشد همین انسان رو به هم بزنه، این مشکل زاست و قابل قبول نیست. بذارید مشخص بشه که منظورتون وقتی میگه جایگزین نداریم چیه. آیا منظورتون اینه که اگر جوامع انسانی رو به طور کلی یا کل نوع بشر رو در نظر بگیریم جایگزین برای گوشت نداریم، یا اینکه منظورتون اینه که هر فرد اگر هم سعی کنه نمیتونه جایگزین گوشت رو در زندگیش ایجاد کنه؟ از مجموعه من اقتصاد، دانش توزیع داده های محدود بین خواسته های نامحدوده، بله، داده های محدود ما نمیتونیم از این داده های محدود که هنوز 1/3 بشریت گرسنه هستند بخشی رو حذف کنیم، بهشون نرسونیم. پس ما نوع بشر رو اگر جایی رسیدیم که واقعا تونستیم با تولید نوع دیگر چیزهای دیگر رو فراهم بکنیم، خب به تدریج اون جزء عادت غذایی مردم میشه. ولی من امروز نمیتونم آفریقایی اون فقیر رو محروم کنم از خوردن گوشت به حکم اینکه من حکم اخلاقی دارم اینجا در زندگی لوکس. ببینید خانم سوده راد و همکاران و دوستانشون که من واقعا احترام بهشون قائلم، ثمره یک تمدن پیشرفتند. در این تمدن پیشرفته که انواع امکانات وجود داره، ایشون آپشن دارن، اختیار دارن که اینو صرف بکنن، اونو صرف نکنن. وقتی وجود نداره، یعنی اینجا با تعریف اقتصاد در تعارض. اقتصاد یعنی منابع محدود رو توزیع کنه بین نیازهای نامحدود. یعنی وقتی بفهمید. که ما همین الان جامعه امروز ایران رو ببینیم که واقعا با فقر گریبان گیره، در واقع دست و پنجه داره نرمی کنه. گوشت اتفاقا یک کالای لوکسه، اتفاقا برعکس اون منطقیه که شما میگید. یعنی گوشت، تولید گوشت لوکس نیست خانم، برای اینکه گرونه.
برای اینکه گرونه، دقیقاً غیر قابل دسترسه. درسته. و اینکه شما میگید که گوشت قابل جایگزین نیست، اتفاقاً گوشت جایگزین شده. ما در همون فرهنگ ایرانی که میدونم شما هم خیلی بهش علاقه دارین، این همه غذاهای وگان داریم که کاملاً از نظر ارزش غذایی کامل هستن. من اتفاقاً فکر میکنم که اقتصادی که ما امروز داریم در زندگی میکنیم، اون کپیتالیسمی که معرفی شد برای چرخش سرمایه، اینکه هر کسی بتونه از اون سرمایه سود ببره برای دسترسی دادن به منابع نامحدود به نیازهای منابع محدود به نیازهای نامحدود، تبدیل شده به سرمایه داری و سرمایه نگه داشتن، به تولید بیشتر در ازای وارد کردن صدمات جدی به محیط زیست، بی اخلاقی های فراوون، بدون اینکه در نظر بگیریم که هر یک کیلو گوشت چقدر آب مصرف میکنه، در قبالش چه چیزی رو داریم ما از دست میدیم. اینجا همه تناقضاتی وجود داره که در ایران افرادی که وگان هستن، گیاهخوار هستن، به عنوان افراد نخبه دارن معرفی میشن، در حالی که در کشوری که ما داریم گیاهخوار بودن و سالم بودن و شاد بودن اتفاقا خیلی من چیز عجیبی نمیخورم در زندگی روزمره‌ام که بخوام جایگزین بشم. ببینید، اینکه ما بخوایم دقیقاً همه هر چیزی که از طبیعت میاد رو زیبا ببینیم، اینطور خب نیست. ما خیلی از پدیده‌های طبیعی هستیم برامون نامطبوعن. مثلا آفت کشاورزی پدیده طبیعیه ولی نامطبوعه، یا تا اون، یا مثلا پخش فلان ویروس. بنابراین یا پخش بیماری طبیعیه، یا پدیده طبیعیه. مشکلی که اینجور نگاه های کلگرایانه به طبیعت دارن این است که اینها مشخص نمی کنن که اگر تضادی بین منفعت انسان به عنوان گونه و طبیعت و حفظ طبیعت به وجود اومد، ما کدوم رو باید در نظر گرفت؟ کدوم رو باید در نظر گرفت؟ به طور قطع انسان. یعنی اگر مثلا من بدونم که استفاده از این منبع طبیعی که ممکنه مثلا در هزار سال آینده دوباره باز تولید بشه، منجر به این میشه که منجر به نجات جان مثلا 100 انسان، یه تعدادی انسان میشه، خب به طور قطع من میگم میخوام اون انسان نجات پیدا بکنه. این محوریت، یعنی مشکلی که پیچیدگی که توی این ماجرات داریم این است که اونجایی که تضاد پیدا میکنن منفعت انسان و منفعت طبیعت، کدوم رو باید انتخاب بکنیم؟ اینکه انسان بی دلیل از طبیعت برداشت نکنه، یا بی دلیل حیوان یا بی دلیل جاندار دیگری رو نکشه بدون اینکه برای تفریح مثلا، خب این مسئله که زیاد روش اختلافی وجود نداره. همین ما میدونیم جایی که اختلاف وجود داره جایی است که به گفته شما منابعی باید مصرف بشه برای نجات جان انسان‌ها یا برکشیدنشون از زیر خط فقر، و این منابع ممکنه جایگزین نشه. در چنین شرایطی چی کار میکنید؟ اینجاست که انتخاب سخت‌تره. اینجا باز هم شما منافع انسان رو انتخاب میکنید. اینجا بسی که خب این دقیقاً در یه آزمایش اجتماعی بعد انجام داد و پرسید، ولی این یه معضل اخلاقی، یعنی نباید ازش پرهیز کرد. من یه مثال بزنم. اینکه در زندگی روزمره پیش میاد، شما وقتی که منابعی که قابل جایگزینی نیستن رو دارید و نیازهای مردمی که فقیر هستن، کدوم اولویت قرار میدید؟ این چه تعداد مردم فقیر نیستن و چه مقداری از اون جنگل از بین میره؟ اینو میخوام یکم پیچیدگیش از این جهت بگم. اگر به من بگن که نسل بعدی بلافاصله تحت تاثیر قرار میگیره در اثر سوء مصرف من از منبع طبیعی، و افرادی که الان دارن زندگی میکنن میتوانن زنده بمانند ولی با کیفیت زندگی پایین‌تر، و من خب حاضر نیستم در طبیعت دستکاری بکنم، و این چیزی که میگم بر پایه این است که در حقیقت کل مسئله یک حالت سود و زیان است، و این ارزش رو ما هم به نسل بعد میدیم و به هم به طبیعت. یه نکته خیلی مهمی وجود داره که اون آینده همین امروزه، چه بسا که دیروز بود. همین الان تغییرات محیط زیستی حداقل 80% تأثیراتی که داره میذاره روی گروه‌های به حاشیه رونده شدن، روی زنان داره تأثیر میذاره، داره موجب میشه که دختران کمتری بتونن به مدرسه برن. در آسیا جنوب شرقی که واقعا دچار تغییرات زیست محیطی شده به خاطر اینکه سیلاب‌های فراوانی اومدن، در آفریقا، در خود ایران خشکسالی موجب شده که کشاورزها کمتر بتونن دخترانشون توی خونه نگه دارن. ازدواج کودکانی که معضل هر روز ما در جامعه ایران خیلی ربط داره، و شما در واقع با هر یه تکی استیکی که دارید میخورید دارید این امتیاز رو هی به
اون سیستم، حالا من از جنبه فمینیستی میگم، مرد سالاری میدید که داره باز دوباره گروهای بهاشرانده شده رو بیشتر و بیشتر تحت تاثیر قرار میده. سیل بیاد توی لندن بیشتر آسیب میبینن انسان ها، یا همون سیلی که در ایران دیدیم، طبیعتا گروهایی که فقیرتر هستن، دسترسی کمتری به منابع دارن، از این تغییرات زیست محیطی بیشتر دارن آسیب میبینن. و این راجبه نسل آینده نیست، راجبه همین حالاست، راجبه همین امروزه. و من فکر میکنم ما راجبه فکت داریم صحبت میکنیم. اگر به شما بگن عدم مصرف گوشت باعث میشه که فلان کشوری که در حال توسعه هست و مهمترین و اقتصادش متکی هست بر صادرات گوشت، آیا این منجر به فقر شدید یا منجر به بدتر شدن وضعیت مردم در اونجا نمیشه؟ اینجا خب شما در حقیقت عملیات عمل غیر اخلاقی دارید انجام میدید. بله. با پرهیز از خوردن. بله، به خاطر اینکه ما داریم اقتصاد محور جلو میریم و حاضر نیستیم تغییری در اقتصادمون بدیم. زمین طوری ساخته شده، طوری وجود داره، طوری حالا به ما رسیده که در هر گوشه ای از این زمین ما میتونیم به عنوان انسان‌های زندگی بکنیم و با منابع طبیعی ازش استفاده بکنیم. فقط موضوع اینه که من که در لندن زندگی میکنم، من که در پاریس زندگی میکنم، من که در تهران زندگی میکنم، یک زندگی میخوام. بله خانم راد، شما وقتی راجع به زمین صحبت میکنید، پیشتر راجع به نمیدونم سنگی که برمیداری، سنجاقک ها تحت تاثیر قرار میگیرن، زندگیشون مختل میشه، راجع به این چیزا صحبت میکنید، طوری صحبت میکنید که گویی تعادل در طبیعت یک پدیده ثابت شده است. این یک. دوم این که به خودی خود یک ارزشه. خیلی از اکولوژیست ها میگن که تصور این که فارغ از انسان طبیعت خودش تعادلش رو حفظ میکنه این خطاست. در طبیعت فارغ از انسان، پیش از اون که انسان بر این کره زمین ظاهر بشه، خیلی چیزها از بین رفته، خیلی چیزها تخریب شده. و این تصور که طبیعت به خودی خود یک مجموعه هماهنگ و در هارمونی و انسانه که میتونه، این اشتباه از نظر اونها. از نظر اونها نظرشون خیلی هم محترم، اما در بسیاری از مواقع این انسانه که داره مداخله بسیار عظیمی ایجاد میکنه که موجب میشه تعادل رو به پیشرفت یا رو به پسرفت یا همینطوره پیشرفتن طبیعت موجب در واقع دچار تداخل بشه، دچار یک عقبگرد بشه. بله، ما دایناسورهای روی زمین داشتیم که هیچ انسانی یادش نمیاد. ممکنه یه روزی هم انسانهایی نباشن و گونه دیگری باشه که انسانها رو یادشون نیاد. اما موضوعی که ما امروز داریم چنان مداخله میکنیم، این نگاه میشه گفت آرمانی شما به طبیعت، که طبیعت خودش تعادلش رو حفظ میکرد پیش از اون که انسان وارد این صحنه بشه، یا اگر همین حالا هم انسان اینقدر مخرب نباشه، طبیعت میتونه خودش رو حفظ کنه، میتونه تعادل خودش رو نگه داره. این یه نگاه غیر قابل اثباته. چیزی که اثبات شده است رو داریم میبینیم، اینه که انسان اینقدر داره مداخله میکنه به خاطر منافع خودش، اونجوری که خودش تعریف کرده، اونجوری که خودش رژیم غذاییشو تعریف کرده، رفاهشو تعریف کرده. داریم میبینیم که به کجا داریم میریم. جنگل‌ها رو آتیش میزنیم برای اینکه قهوه بیشتر تولید کنیم، برای اینکه گوشت بیشتر تولید بکنیم، برای اینکه تصورمون اینه که گوشت جایگزین نداره و گوشت باید به همه برسه. برای اینکه اصلا هیچ چیز کنم. ببینید، مواردی مطرح شد که همشون قابله، بعضی قابل تاییدن و یه قابل تایید نیستند. از مورد یکی دو مورد قابل تایید عرض کنم. ببینید، موجودات دیگر و انسان در ادامه اونها، اگر ما خط تکاملی رو درک بکنیم، اینا به هم مربوطن. در نتیجه از میان رفتن اون حلقه، جریان تکاملی آینده رو به خطر خواهد انداخت. در نتیجه بحث بسیار موجه است، باید روش صحبت کرد. بحثی که من باش موافق نیستم، ببینید، من فکر میکنم یه جایی ایدئولوژی وارد میشه به قضیه. ایدئولوژی رو نباید، ایدئولوژی یعنی باور بدون دلیل، این نباید وارد بشه. یک نمونه تاریخی عرض کنم براتون، بحث بسیار مفصلیه. شما به لندن قرن 17 و 18 نگاه کنید. در همین لندن بزرگ، متروپول زیبا و عظیم و بی‌نظیر، در اینجا حدود 50% مردم گرسنه بودند. بانده های جنایتکار، شما کافی است که کتابای چارلز دیکنز رو بخونید، الیور تویست رو ببینید، بانده های جنایتکار دست همدیگر رو خودشون رو میبرده برای که بتونن جنایت کنند، دزدی کنند، خب، یا گدایی کنند. این تحول رو سرمایه بود که تحول ایجاد کرده. سرمایه یکی از نیروهای بزرگ کشف، اون به اندازه کشف اتم، به اندازه کشف صفر، به اندازه کشف چرخ اهمیت داره.
در نتیجه یکی از مکانیزم‌هایی که انسان را از فقر کشیده بیرون مکانیزم بزرگ سرمایه است. ما باید یاد بگیریم به سرمایه و به کارفرما، اونی که تحت قوانین و حساب و کتاب کار میکنه، ایجاد کار میکنه، مالیات میپردازه، احترام بگذاریم. در نتیجه سرمایه بد نیست، سرمایه داری هم بد نیست، سرمایه داری هم عامل تخریب نیست. در درون سرمایه اگر دونجا عامل ناظر وجود داشته باشه، صدها مثال رو من میتونم عرض کنم، ایشون میتونم 500 تا نمونه بگن، خب مایه تخریب میشه. ولی باید رگولیتر وجود داشته باشه که وجود داره. شما معتقد هستی سرمایه داری فی نفس عامل تخریب کره زمین نیست، ولی در سرمایه داری سود اصل اساسیه و برای اینکه شما سود به دست بیاری ناچاری منابع رو استفاده کنی. ما همین که لفظ منابع رو استفاده میکنیم، یعنی داریم راجع به محیط زیست صحبت میکنیم دیگه. این ببین اولین جمله‌ای که من عرض کردم اینه، ما به رفع نیازهای 7.5 میلیارد انسان باید تولید کنیم. هر تولیدی که میکنیم آنتروپی رو به هم میزنه، تعادل محیط زیست رو به هم میزنه، ناگزیریم. اینجا معیارهای دیگری اگه وارد نشن، یعنی معیارهای پایداری، اپتیمالیته، برگشت پذیری، اگر اینها وارد نشوند اقتصاددان سن نمیتونه کار کنه. ما با اونا داریم کار میکنیم. در نتیجه من فکر میکنم که اینجوری باید نگاه کرد که همانطور که بشر و موجود زنده تکامل کرده، به همون ترتیب نظام اجتماعی تکامل کرده. یکی از پیشرفته ترین مراحل اون وجود سرمایه است. سرمایه تونسته بشریت رو، بخش بزرگشو، از فقر بکشه بیرون. مسائل زیادی داریم باید حل بشه، ولی با حمله به سود نمیشه. درسته سود موتور تولیده، شما سود نداشته باشید تولید انجام نمیگیره. آقای مرادی، شما فکر میکنید تعادل محیط زیست یک ارزشیه که باید تا اونجایی که ممکنه ازش در واقع نگهداری کرد، یا اونجوری که آقای منصور میگه برهم زدن تعادل محیط زیست یک امر ناگزیره، منتها باید در یه چارچوب به گفته ایشون رگولیتد بشه، در یه چارچوبی انجام بشه؟ خب من در اینجا با نظر ایشون بیشتر موافقم. یعنی تعادل محیط زیست ارزش ذاتی نداره، ارزش اخلاقی نداره. دو تا ایراد وجود داره با اون نگاهی که شما دارید به محیط زیست. ایراد اول این است که شما نمیتونید در الان میگید ارزش کل محیط زیست. سوال این است که ارزش رو چه حدودی برای این ارزش تعریف میکنید؟ مثلا در نظام شکارچی، اون شکارچی در طبیعت وجود داره، آیا شکارچی داره عمل غیر اخلاقی انجام میده؟ شیر مثلا، شیری که میاد صاحب میشه یک حرمسرا رو، یک گله رو چه کار میکنه؟ میاد شیرای بچه های شیر دیگر رو میکشه. یه همچنین پدیده مشاهده میشه. چرا؟ یه نتیجه، یه پروسه تکاملیه، برای این که میخواد ژن‌های خودش منتقل بشن، بنابراین میخواد شیرهای ماده دوباره زودتر به مرحله در حقیقت آمادگی برای باروری برسن. این پدیده غیر اخلاقیه؟ ما نمیدونیم. این کشتن انسان به کشتن حیوان دیگر توسط حیوان دیگر غیر اخلاقیه؟ نمیدونیم اینو تعریف کنیم. نمیتونیم یا نمیشه، چون حد تعریف کردن کجای محیط زیست مرز باید گذاشت برای اینکه بگیم این محیط زیست ارزش اخلاقی داره؟ چون ارزش اخلاقی ممکنه شما به یک موجود بگید، به یک جمع موجودات بگید، به یک جمعیتی از موجودات بگید. و قسمت دوم هم که اشاره بکنم کوتاه این است که خود همون طبیعت هم تغییر کرده. یعنی عامل، یعنی خود طبیعت در تاریخ طبیعت این است که خب تغییر کرده و به صورت غیر قابل برگشت هم تغییر کرده. خانم ایراد، از نظر شما جنبش زیست محیطی که الان سراسر کره زمین رو گرفته، یه جنبش اخلاقی یا یک جنبش سیاسی اجتماعی؟ چرا جوابش مهمه؟ برای اینکه یک جنبش اخلاقی میگه که با گسترش این اخلاق، با این لفظی که خیلی رایجه تو ایران، فرهنگ سازی، میشه کم کم تسری داده بله. این جنبش رو. ولی یه جنبش سیاسی اجتماعی میگه باید یه سری ساختارها عوض شه بله. برای اینکه به اون هدفهای زیست محیطی برسیم. کدوم یک از ایناست از نظر شما؟ هر دو این هاست و هر دو اینها باید باشه. هر یک نفر کنشگری در این حوزه باید آمادگی این رو داشته باشه که در هر سه جنبه بتونه تداخل اگر هر دوی این هاست در اون بخش دوم، یعنی جنبش سیاسی اجتماعی که میخواد یه سری ساختارها عوض شه، این ساختارهایی که عوض میخواد بشه چیه؟ یعنی یک زیست محیطی مثلا در ارتباط با سرمایه داری آیا
آیا براندازه یا اصلاح طلبه؟ باید از هر کسی خودش رو باید بپرسید که براندازه یا اصلاح طلبه. اما من فکر میکنم که تغییراتی که بسیار آهسته و با تلاش فراوان داره انجام میشه تغییرات مثبتیه. برای مثال ممنوع کردن پلاستیک هایی که داره الان توی همه اروپا داره، اون هم سود بود. هر یک پلاستیکی ما کیسه پلاستیکی که می‌خریدیم 1 یورو می‌دادیم، سود بود. اما اون پلاستیک چی میشه؟ حالا الان یک سری پلاستیکایی هستش که میگن که اینا بازیافت میشه. خب برای من سوال اینه که من با اخلاق زیست محیطی بعد از خودم بپرسم آیا واقعا این پلاستیکا بازیافت میشن و آیا در پروسه بازیافت چه سرمایه‌های طبیعی دیگری دارن خرج این بازیافت میشه؟ آیا من میتونم با یک کیسه پارچه‌ای رفاه خودم رو تامین بکنم و رفاه خانواده رو تامین بکنم یا نه؟ یکی این نکته تعادل خیلی مهمه و نکته دیگه این که ما بهتره به جای اینکه به این فکر کنیم که هر تولیدی یک تخریبیه، بیایم به اون بهینه‌سازی فکر بکنیم. نه، هر تولیدی تخریب نیست. وقتی که سیبا دارن از درخت میافتن، ما هنوزم سیبایی که نصفشون سالمه میتونیم برداریم، نصف دیگرشون رو مربا درست کنیم. اون تخریب نیست. من نمیگم همیشه باید سیب رو از رو زمین جمع کرد، اما کاهش میزان آسیب و مداخله‌ای که ما داریم توی محیط زیستی که خودمون هم جزء بشیم. در واقع من از تولید صحبت کردم. تولید یعنی به هم آمیختن قانونمند کار، زمین و سرمایه در جهت یک هدف که تولید کالای معین، پدید آوردن کالای معینیه. این میگیم تولید. شما وقتی اینها رو دست به این کار میزنید، این جدا از افتادن سیب از درخت ربطی به اون ندارین. خود طبیعته. شما هم جذب نکنید اونجا میفته، دوباره این در بیولوژی طبیعت جذب میشه میره پیکارش. این مشکلی نیست. وقتی به تولید دست میزنیم، اونجا انسان آگاهانه وارد کار میشه. مکانیزم و انترپرایز بزرگیه. یعنی باید برای 7.5 میلیارد انسان خوراک و پوشاک و وسایل رفت و آمد و مسکن اینا رو باید بسازیم. یعنی یک بسیج بسیار بزرگ. و مکانیزم این چیه؟ مکانیزم سرمایه است و سوده. این نباشه انجام نمیگیره. ما سود اینجا دیمونایز نکنیم، بگیم سود امر شیطانیست. نه، سود موتور تولیده، بدون اونم تولید انجام نمیگیره. در نتیجه سود مقدسه، باید حواشو داشت. یک نظام نظارتی، اگر میگید سود مقدسه، یک کسی بیاد این سوال خیلی ساده رو بپرسه، به نظرتون ساده لوحانه است اصلا پرسیدنش؟ سود مقدستره یا محیط زیست؟ ببینید، من اینا در تعارض با هم نباید قرار بگیرم. بلد. یعنی نظام اقتصادان از کرده تعارض ایجاد نمیشه. تعارض ایجاد نمیشه. دقیقا ما با مقوله پایدار بودن، اپتیمالیته. ببینید، ما به بحثایی پرداختیم. در اون مثالی که توی مقدمه زدم آقای منصور، دلیل این که تعارض ایجاد شد دادگاه تشکیل شد. یعنی یک طرف میگفت که محیط زیست مقدسه، یک طرف میگفت که من دارم تولید میکنم، من دارم 1400 واحد مسکونی در این منطقه میسازم، من دارم بزرگراهی میکشم که شغل ایجاد میکنه و سود ایجاد میکنم، نه فقط برای خودم بلکه برای مردمان. آمازون خب پیش میره. بله، کدوم یک از این در واقع مقدس تره؟ ببینید، اونجا دادگاه حکم داده، مقدس رو تعیین کرد. بله، شما فرمودید اگر دادگاه یه جور دیگه ته ممکنه جور دیگه حکم صادر کنه. اینا مقولات انسانی است، در بوهای معینی یه جور ارزیابیایی داره، اونجوری وارد قضیه میشه. ولی مسئله وسیع‌تر از اینه. مسئله اینه، ببینید، ما در این زیست محیط زندگی میکنیم. ما باید برای اینکه زنده بمونیم، نسلمونم برای میلیون ها سال دیگه بمونه، اگر حوادثی اتفاق نیفته، باید این محیط زیست رو نگه داریم. برای نگه داشتنش باید به توان جذب و باز تولید خود طبیعت احاطه داشته باشیم، بدونیم چیه، و بعدم این رو تخریب نکنیم، به صورت پایدار روش کنیم. ولی هدف ما این است که در روی این زمین انسان فقیر وجود نداشته باشه. این هدف قایی یا چیز دیگه؟ اگر کسی دیگه بیاد بگه که نه رفع فقر بلکه حفظ محیط زیست انسانی اونچنان که هست، این هدف قاییه، کدوم یک به نظر شما هدف قاییه؟ آیا قبول دارید که رفع فقر، برچیدن فقر هدف قاییه؟ بله، رفع فقر هدف قاییه، ولی محیط زیست هم ما در نظر میگیریم. یعنی نمیشه این رفع فقر رو به هر هزینه انجام داد. این تفسیری که من میذارم. تایید نظرشون رو میخوام بپرم وسط. ببینید، وقتی صحبت این رو میکنیم که فقری در میان نباشه و محیط زیست هم بتونه پایدار ادامه پیدا بکنه، تعارض این دو از میان میره. تعارض وجود نداره. شما اگر بهتون گفته بشه که
هدف غایی رفع فقره، جوابتون چه خواهد بود؟ نه، برای من هدف غایی برابری و آزادی انسان ها در دسترسی به منابع. اون برابری آزادی به انسان ها آگاهی میده. با فقر انجام داره؟ به انسان ها انجام پذیره. به انسان ها آگاهی میده که ببخشید. من معذرت میخوام، اجازه بدین جمله رو تمام کنم. به انسان ها اجازه میده که وقتی به برابری فکر میکنن، فقر رو از بین ببرن، تبعیض های جنسیتی رو از بین ببرن، تبعیض های نژادی رو از بین ببرن و حمله کردن به محیط زیست برای از بین بردن فقر رو از بین ببرن. چون وقتی ما از برابری و آزادی صحبت میکنیم، فقط برابری من نیست، در قیاس با فرد دیگری است، در قیاس با چیز دیگری است. شکی در نیست. نخیر، مسئله بدیهی است. ولی ببینید، فقر تصور و درک تعادل رو از میان میبره، درک برابری رو از بین میبره. فقر انسان رو تبدیل میکنه به موجود زیر انسان و موجودی که آگاهیش هم کمه، موجودی که آگاهی نداره. شما از موضع یک انسان آگاهی که در فرانسه نشسته داریم به قضیه نگاه میکنید. من تصور میکنم شما گردش در دنیاتون باید محدود باشه. شما اگر در آفریقا بگردید، در آمریکای لاتین بگردید، خیلی سفر میکنه، در این صورت میبینید که شما نمیتونید از اون انسان، انسانهایی که من در زاغه های پونه دیدم، در زاغه های از اون انتظار برابری نداشته باشید. من فکر میکنم که این اصلا کار درستی نیستش که ما فکر کنیم که انسانه و بعد یه چیزایی هستن زیر انسان، یه انسانی که فقیره زیر انسانه. من نگفتم تمام حرف من تمام حرف من اینه که همه برابر هستند و اینکه ما به یک انسان دیگری بگیم حیوان، این نشون دهنده این سلسله مراتبه. برای منظور آقای منصور این است که با وجود فقر، با وجود داشتن فقر، صحبت از برابری واقعا ممکنه البته، در حد شعار بمونه. فقر رو تعریف بکنیم. فقر در فرانسه مفهومش با فقر در ایران متفاوته و برای همینه که برای من اینکه ارزش معلومه که من با فقر مخالفم، یعنی سوالی در این مورد نیست. من دارم فکر میکنم که جامعه اوتوپیای من جامعه‌ای که انسان‌ها با هم برابر و آزاد هستن و آگاهن نسبت به اینکه هر کاری که خودشون میکنن در محیط اطرافشون تاثیر داره و نه اینکه در محیط اطراف تاثیر داره، مثل یک بومرنگه روی خودشون تاثیر داره، میتونه اثر خودخواهی باشه که تاثیر کمتری، تاثیر آسیبزای کمتری در محیط زیست باشن یا به خاطر محبت باشه. هستن کسانی که نقد دارن به برنامه‌های اقتصادی احزاب گرین، احزاب سبز، و میگن که بله، برابری رو شما دارید تبلیغ میکنید، اما برابری در فقر، یعنی فقر رو تقسیم میکنید، مثلا با محروم کردن آدمها در مناطقی از مثلا اینترنت خیلی سریع، محروم کردن آدمها در خیلی از جاها، و میگن نتیجه سیاست های احزاب سبز میشه این، از وجود راه های مواصلاتی. خب برابری خواهد، ولی برابری در فقر. نه، من فکر میکنم که تا به امروز ما به یک نتیجه اقتصاد جهانی که اخلاق محیط زیستی هم داشته باشه نرسیدیم. ما از بازیافت صحبت میکنیم در انگلستان، بعد معلوم میشه که اینها پکیج ها و بسته‌بندی های فرستاده شده بوده به یک کشور دیگه. یعنی در واقع ما تا الان از خودمون یکم فاصله گرفتیم، شده خونه خودمون، بعد شهر خودمون، بعد نهایتا شده کشور خودمون، حالا شده مثلا اتحادیه اروپا. ما هنوز به اونجا نرسیدیم که ببینیم تأثیرات زیستی ما، انتخاب‌های فردی من اینجا در فرانسه یا هر جای دیگه، تأثیر مستقیمی در زندگی یک دختر بچه در فلان جزیره کامبوج داره. ما هنوز به اونجا نرسیدیم و دیدن و آگاه بودن و دسترسی آزاد و برابر به اطلاعات و دیدن واقعیت میتونه کمک کنه که ما انتخاب‌های بهتری بکنیم، چه در رژیم غذاییمون. و در واقع من می‌خوام این صحبتمو با این نکته تمام بکنم که گیاهخواری یکی از مهمترین و تاثیرگذارترین ابزار برای مبارزه با مردسالاریه، به خاطر اینکه فرهنگ گوشت، فرهنگ سوداوری گوشت، اون چیزی که می‌بینیم به چشم خودمون، یکی از بزرگترین ابزارهای ریشه دار کردن مردسالاریه. شما ربطی بین گوشتخواری و مردسالاری هم میبینید؟ نه، خب تلاش یه زیست شناس تکاملی بخصوص در این زمینه ها نظر داره، میدونم. نه خب یکی از ایشون چیزی که میگن دقیقا همون مسئله است که در اکوفمینیزم داره صحبت میشه و دوگانه در حقیقت زن و مرد رو با دوگانه انسان و طبیعت معادل میدونه و همطور که میگه اون حالت قالب بودن مرد بعد از بین بره، قالب بودن انسان به طبیعت رو هم بعد از بین بره. پس بیدلیل نیست که در ادبیات و فرهنگ طبیعت به زن تشبیه میشه. بله، یه سری نمونه های اینطوری دقیقاً مشاهداتی هست، ولی خب تصویر پیچیده تر از این هست که اکوفمینیزم اشاره میکنه. خیلی ممنونم. به آخر پرگاری این هفته میرسیم. تشکر از اینکه با این بحث نشستید و همینطور از مهمان های برنامه، سوده راد، حسن منصور و دانش مرادی.
برنامه پرگار رو روی وبسایت بی بی سی فارسی میتونید ببینید. روی این وبسایت از طریق این وبسایت میتونید برای ما ایمیل بفرستید و در این حال نسخه صوتی یعنی پادکست برنامه که چند دقیقه صحبت خودمونی با مهمان ها هم درش هست رو روی صفحه پرگار در وبسایت فارسی بی بی سی میتونید دریافت کنید. پرگار رو در یوتیوب هم میتونید ببینید روزهای شنبه چندین ساعت قبل از اولین پخش تلویزیونی و از فیسبوک برنامه هم مطابق معمول میتونید استفاده کنید. نظر یا پیشنهادی دارید در اونجا بنویسید. روز شب بر همه شما خوش.